بیاندیلی کوفته یه غذای لذیذ ترکیه که بوش گرسنت میکنه، حتی اگه تازه غذا خورده باشی. با اکوکوک همراه باشید. سعدت بادمجون رو با چاقو به این صورت سوراخ کنید. داخل فر یا روی گاز کبابی کنید و بعد از گرفتن پوستشون خوب ساتوری کنید. اگه میخوای اولین نفری باشی که به محض آپلود آموزش جدید ویدیومون رو ببینی، دکمه سابسکرایب و زنگوله کنارش رو حتما بزن. داخل یک کاسه 400 گرم گوشت چرخ کرده، 1 عدد پیاز و 2 حبه سیر رنده و آبگیری شده، نصف قاشق چایخوری نمک، فلفل سیاه، پاپریکا، نصف پیمانه آرد سوخاری، 3 قاشق سوپخوری روغن، 1 عدد تخم مرغ بریزید. با دست ورز بدید تا 1 دست بشه. از مواد بردارید و شکل بدید. داخل تابه‌ای که روغن ریختید بچینید. دو طرفش رو برشته کنید، بعد از تابه خارج کنید. برای سس 1 قاشق سوپخوری کره رو داخل قابلمه بریزید. ذوب که شد نصف پیمانه آرد سفید بریزید و هم بزنید. دو پیمانه شیر سرد رو کم کم اضافه و 1 دست کنید. برای جلوگیری از گلوله شدن آرد از روی حرارت بردارید. شیر رو کم کم به مواد اضافه کنید. هر بار سریع هم بزنید و کاملا 1 دست کنید. بعد بقیه شیر رو اضافه کنید. اجازه بدید تا غلیظ بشه. بادمجان‌های ساتوری شده نصف پیمانه پنیر پیتزا بریزید و هم بزنید. نمک، فلفل سیاه به مقدار لازم بزنید. پنیر که آب شد سسمون آماده است. داخل روغن مقداری پاپریکا بریزید تا رنگش آزاد بشه.
داخل بشقاب مقداری از سس بریزید. کوفته ها رو روش بذارید. روی کوفته ها ترکیب روغن و پاپریکا بریزید. توی خونه هم میشه لذیذترین غذاهای بین المللی رو درست کرد. نوش جان. اگه از این آموزش خوشتون اومد، باید بگم که ویدیوهای جالبتری هم توی کانالمون داریم که حتما باید ببینید. ممنون از وقتی که گذاشتید و این آموزش رو تماشا کردید. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.